به نام خداوند جان و خرد، که از این برتر اندیشه بر نگذرد. سام پهلوان سوار بر اسب به جنگ با دیوان رفت و پسرش زال زر با تنی آشنا به سیاهی شب و گیسوانی به سپیدی گلهای پنبه، تاج زاولستان بر سر، به همراه موبدان و پهلوانان و راهبران راهی دیار همسایه ها شد جای پدر. ز زابل به کابل رسید آن زمان، گرازان و خندان و دل شادمان. یکی پادشاه بود مهراب نام، زبردست با گنج و گسترده کام. چو آگه شد از کار دستان سام، ز کابل بیامد به هنگام بام. مهراب کابلی شاه کابلستان شنید که این بار جای سام دستان یا همان زال به سرزمین آنان رسیده. پس شادمان و دل پرتپش به دیدار پسر سیمرغ رفت، تا جامی کنار او بنوشد و فرا بخواندش به خان و خانه خود، مردمدار و آدابدان. پذیره شدش زال و بنواختش، به آیین یکی پایه ساختش. یکی پهلوانی نهادند خوان، نشستند بر خوان دو فرخ سران. زال که آموخته جهیدن و پریدن و دویدن دد و پرندگان کوهستان بود، آنچنان نشست و برخاست مهراب با آن پسندیدگی، آن برز و یال و بر پهلوانی، آن چهره سراسر زیبایی، چشمانش را خیره نگه داشت. چو مهراب برخاست از خوان زال، نگه کرد زال اندران برز و یال. کسی از کسان که هیجان زال رو دیده بود به گوش پسر جوان گفت: پس پرده او یکی دختر است، که رویش ز خورشید نیکوتر است. رخانش چو گلنار و لب ناردان، ز سیمین برش رسته دو ناردان. دو چشمش به سان دو نرگس به باغ، مژه تیرگی برده از پر زاغ. دو ابرو به سان کمان طراز، بر او توز پوشیده از مشک و ناز. بهشت است سر تا سر آراسته، پرآرایش و دانش و خواسته. برآورد مر زال را دل به جوش، چنان شد کزو رفت آرام و هوش. دل زال یک باره دیوانه گشت، خرد دور شد عشق فرزانه گشت. مهراب برخاست و گرچه میدانست زال به خانه او پا نمیگذارد، اما گفت: زال زر کابلستان را روشنی خواهد بخشید اگر مهمان ما باشد. زال برخاست و شاه کابل را بدرود گفت. خیره به راه، اما لبخند شوق از لبش دور نمیشد و آتش دیوانگی عشق در دلش آرام نمیگرفت. مهراب به کاخش که رسید، سیندخت دانا همسرش پرسید: چه مردی است این پیر سر پور سام؟ همی تخت کام آیدش گر کنام. چنین داد مهراب پاسخ بدوی که ای سرو سیمین بر خوب روی. به گیتی در از پهلوانان گرد، پی زال را کس نیارد سپرد. دل شیر نر دارد و زور پیل، دو دستش به کردار دریای نیل. رخش پژمراننده ارغوان، جوان سال و بیدار و دولت جوان. از آهو همان کش سپید است موی، نگوید سخن مردم عیب جوی. این بار زمان پرواز دل رودابه دختر مهراب بود که چشم به لبهای پدر دوخته بود. دل دختر چونان جامی از می که ناگهان بیفتد، مانند پرنده سپید که قفس بشکاند، ریخت و گریخت و پرواز کرد.
دلش گشت پر آتش از مهر زال، از او دور شد رامش و خورد و حال. چو آهو دوید و در پناه آغوش 5 پرستارش لرزان و بی نفس گفت که من عاشقیم چو بحر دمان. از او بر شده موج تا آسمان، پر از پور سام است روشن دلم. به خواب اندر اندیشه زو نگسلم. یکی چاره باید کنون ساختن، یکی چاره باید کنون ساختن. دل و جانم از رنج پرداختم، دل و جانم از رنج. به آواز گفتند که ما بنده ایم، به دل مهربان و پرستنده ایم. 5 پرستار جامه ها پر رنگ و نگار، موها بافته تا روی زمین، سبدهای چوبی به دست، به سوی سراپرده زال راه افتادند. کنار رودخانه گل میچیدند و گوشه چشم به زال و همراهانش. سرانجام چشم زال را آن همه زیبایی و جادو گرفت. نگه کرد دستان ز تخت بلند، بپرسید کین گل پرستان کیند؟ پاسخ آوردند که اینان از کاخ مهرابند. و دل زال دوباره به خروش دریایی شد طوفانی. پرستندگان را خواند و خواست کاری کنند تا معشوق نادیدش را ببیند. زنان زیباروی گلها را دسته کردند و درخواست شاه زابل را به چشم گذاشتند. گفتند اگر شیری و شکار بره در سر داری، امشب کمندت را با خود به همراه بیاور. دوان دور می شدند و دیوار کاخ را نشان می دادند. زال زر در دل به خورشید می گفت آرام بگیر و بنشین و بخواب آفتاب. ای مهر مهربان، مهربان باش با دل بیقرارم. شب را زودتر بیاور. سپهبد سوی کاخ بنهاد روی، چنان چون بود مردم جفت جوی. رسید و از آن پایین بالا را نگاه کرد تا کی رودابه زیبا با موهایی بلند به قدر زمان و صورتی چون خورشید تابان و چشمانی به اندازه شب و ستارگان سیاه و درخشان به بام برسد. برآمد سیه چشم گل رخ به بام، چو سرو سهی بر سرش ماه تام. موهای بلندش را چونان کمندی که پهلوان و دیو افکند از هم گشود و از برج پایین انداخت. زال هیچ، زال تنها نگاه. رودابه گفت بریاز و برکش میان، بر شیر بگشای و چنگ کیان. بگیر این سیه گیسو از یک سوم، ز بهر تو باید همی گیسوم. چون این داد زال پاسخ که این نیست داد چون این روز خورشید روشن مباد، که من دست را خیره در جان زنم، بدین خسته دل نوک پیکان زنم. آن روز نیاید و نباشد و نباشم، که برای دیدار تو و بودن کنارت به تو ستم و درد دهم. پس کمندش را گرفت و در هوا تاباند و به حلقه در آمد سر کنگره. برآمد ز بن تا به سر یک سره. از دیوار بالا رفت و اگر گوش می کردی صدای قلب هاشان را خوب می شنیدی. 2 طبل سنگی، 2 جام بزرگ می که ناگهان بیفتد. صداها همه خاموش، گوشها همه کر، چشم همه دنیا بسته. 2 معشوق رو در رو ایستادند، نادیده عاشق بودند و اکنون دیده و دل داده. گرفتان زمان دست دستان به دست، برفتند هر دو به کردار مست. همه بود بوس و کنار و نبید، مگر شیر کو گور را نشکند.
پرستاران خندان لب و دل آسوده در حجره بستند و گم شد.